بینندگان محترم تلویزیون آشنا سلام. امروز دوشنبه 12 ماه آگوست سال 2013 می باشد. لینا روزبه هستم و برنامه را از استودیوی صدای آمریکا در واشنگتن که با گزارش‌های مختلف از افغانستان به شمول تحلیل اهمیت موافقتنامه امنیتی میان ایالات متحده و آن کشور، مصاحبه با یک ورزشکار افغان و دیگر اخبار جهان اختصاص یافته است، با این گزارش از افغانستان آغاز می‌کنم. سخنگوی ایسف در افغانستان میگوید که نیروهای بین المللی برای حضورشان پس از سال 2014 میلادی به یک چارچوب قانونی نیاز دارند. هینز فلدمن، سخنگوی نیروهای ایسف، در یک نشست خبری با سخنگوی وزارت امور داخله افغانستان و ناتو قانونمند شدن حضور نیروهای بین المللی را در افغانستان در امضای توافقنامه امنیتی میان افغانستان و ایالات متحده آمریکا خواند و اضافه کرد که ایسف یکجا با حکومت افغانستان برای امضای این توافقنامه تلاش می‌ورزد. We are working with the Afghan government to find. ما یک جا با حکومت افغانستان کار میکنیم تا یک رای حل مناسب و قابل قبول را برای حضور ما پس از سال 2014 میلادی دریافت کنیم و امضای این توافقنامه به سود حکومت افغانستان و جامعه جهانی است. صدیق صدیقی، سخنگوی وزارت امور داخله افغانستان که در این نشست حضور داشت، گفته است که در حال حاضر 17% خاک افغانستان زیر اداره پلیس محلی قرار داده شده و سازمان ملل متحد نیز یک جا با وزارت داخله فعالیت می کند و شکایت ها را نیز در برابر پلیس محلی در کشور تحت بررسی قرار دادند. طوری که شنیدید، مقامات ارشد ایالات متحده امضای موافقتنامه امنیتی دو جانبه میان این کشور و افغانستان را یک قدم عمده در جهت طرح پلان حضور عساکر بعد از سال 2014 در افغانستان تلقی می کنند و سخنگوی ایسف نیز امروز روی اهمیت امضای این موافقتنامه تاکید کرد و بیان داشت که باید برای آغاز طرح پلان برای سال 2014 این موافقتنامه هر چه زودتر امضا شود. تحلیل موضع‌گیری های دو طرف در این راستا و اهمیت امضای این موافقتنامه موضوع صحبت ما با مهمان امروز برنامه از کابل است. محترم آقای ودیر صافی، استاد پانتون کابل با ما هستند. آقای صافی سلام به شما، ممنون از اینکه وقت خود در اختیار برنامه ما گذاشتین. به نظر میرسه که ایالات متحده بسیار علاقمند است تا این موافقتنامه هر چه زودتر امضا شود و حتی ضرب الاجل ماه اکتبر را هم برای زود تعیین کرده بود، ولی سخنگوی وزارت خارجه افغانستان بیان داشت که اونا عجله روی امضای از این ندارن و میخوان مطمئن شن که در بخش افغانستان سر واقع میشه. برداشت شما در قبالی موضوع چیست؟ آیا باید این موافقتنامه هرچی زودتر امضا شود تا پلانهای سال 2014 معین شود؟ تشکر از سوال شما. بعد از تقدیم احترام به شما و همه بینندگان شما، در این مورد نظر مایی است که اصلا اگر کار برای امضای قرارداد دیگه هم پخته شود از لحاظ سیاسی، نظامی، اقتصادی و اطمینان هر دو طرف از تطبیق آیندهش حاصل شود، این کدام پروای نداره اگر مدت یا مدت زمان کوتاه بعد از اکتبر یا در اخیر ماه اکتبر هم به امضا برسه. اما شرط عمدهش است که باید به امضا برسه قبل از اینکه 2014 فرا برسه. بله، خب این موافقتنامه بیشتر روی بود نظامی متمرکز است و ای که باید چه موضوعات در قبال تعداد عساکر بعد از سال 2014 اتخاذ شود و چه تعداد عساکر باقی بمانند و غیره. حکومت افغانستان به نظر میرسه که شرایط بسیار جدی را در این قبال وضع کرده که یکی از او تمویل اردوی افغانستان است. برداشت شما در مورد این موضوع چیست؟ آیا ایالات متحده باید یک مدت زمان طولانی را به تمویل آموزش اردوی افغانستان اختصاص بده؟ من فکر میکنم که ما واقعیت کنفرانس توکیو را که برای 10 سال بعد از 2014 فیصله های در این مورد هم کردن و سالانه 4 تا 4.5 میلیارد دلار بر افغانستان خصوصا برای تجهیز نظامی و دیگر کمک ها تخصیص دادن و امریکا اگر برای قوای خود همین مصارف هم میکنه و ترینینگ و تربیه و تجهیز آماده ساختن اردوی افغانستان برای بدوش گرفتن و انتقال سالم
قدرت نظامی به اینا بره مطمئن بودن به از آینده ایره مصارف حتما از کانگرس پاس میکنن و ایره انجام میتن به شرطی که ترمها و شرایط پیمان امنیتی در نظر گرفته شده و به نفع هر دو جانب فیصله شده. خب به نظر میرسه که موافقتنامه تاثیر نه تنها بر افغانستان بلکه بر منطقه هم داره. یکی از موضوعات برحال پروسه مصالحه با طالبان است و طالبان مکررن یکی از شرایط خود خروج کامل قوای خارجی بیان میکنند. به نظر شما این موضوع میتونه چه تاثیری در روی روند مذاکرات از خود بر جای بگذاره در صورتی که هر دو کشور به توافق نایل بیان روی از این موافقتنامه؟ ما فکر میکنم که با رسیدن به موافقتنامه در مذاکرات و تعیین تاریخ خروج آخری قوای خارجی از افغانستان باز جنجال برانگیز نخواهد بود و اگر تعیین او تاریخ هم نشه و پیمان هم امضا نشه باز مشکلات افغانستان بیشتر خواهد. در بخش منطقه ایران یکی از کشورهایی بود که مکررن عدم خواهان حضور ایالات متحده در افغانستان، عدم موجودیت پایگاه ها را مطرح ساخته. پاکستان در این زمان برخی دیگه موضوعات ذات البینی را با افغانستان داره. فکر میکنید یک موافقتنامه موفقانه اگه بین این دو کشور امضا شود میتونه از موثریت حکومت افغانستان در منطقه نمایندگی کنه در قبال روابط با همسایه ها؟ اگر افغانستان گام های با همسایه های خود ایران و پاکستان خصوصا در قسمت روابط صلح‌آمیز آیندهشان و با در نظر داشت منافع ملی همه کشورها در این منطقه قائم بکنه، فکر نمی کنم این موافقتنامه استراتژیک آثار بسیار منفی بر روابط و وضع اونا داشته باشه. و اگر افغانستان وضعش با همسایه ها خوب نمیشه و باز هم پیمان را با ناتو و امریکا امضا میکنه، در اون صورت مشکلات از نایه هر دو کشور همسایه بر افغانستان جدا متوجه خواهد بود. بله، تشکر آقای صافی، ممنون از اینکه دعوت ما را پذیرفتین و از تعبیر و تحلیلی که در قبال موضوع برای بیننده‌ها ارائه دادین. تشکر. می‌پردازیم به گزارش از شرق میانه. طرفداران محمد مرسی رئیس جمهور برکنار شده مصر شب گذشته را نیز در تحسن گذرانیده و خواهان تثبیت دوباره مقام او شدند. این در حالی است که نیروهای امنیتی هشدار دادند که بر ضد اعتراض کنندگان امروز اقدام خواهند کرد. آنها امروز صبح نیز شعارهای بر ضد تهدید اردو میدادند. نیروهای امنیتی مصر اطراف محل دو تحسن مظاهره کنندگان را بستند تا از پیوستن بیشتر با آنان جلوگیری کنند. وزارت داخله مصر گفته است برای برخوردهای شدید آمادگی میگیرد. قبلا مقامات گفته بودند که برای از هم پاشاندن مظاهره کنندگان اقدامات تدریجی را روی دست خواهند گرفت. و اما از اسرائیل از قراردادهای برای اعمار تقریبا 1200 خانه مسکونی جدید در سرزمین‌های اشغالی دعوت کرده است که فلسطینی‌ها در برابر آن ادعای مالکیت می‌کنند. همکارم لیلا حبیب عظیمی را در استودیو با خود داریم تا از واکنش‌ها در این مورد گزارشی که تهیه کردن تقدیمتان کنند. لیلا جان با سلام با شما. لینا جان با تقدیم سلام حضور بینندگان ارجمند. این یک اقدام بحث برانگیز عنوان شده است که درست سه روز قبل از روند اثرگیری مذاکرات طرح شده صلح اسرائیل و فلسطین صورت می‌گیرد. یوری آریل وزیر تهیه مسکن اسرائیل برای حرکت در راستای اعمار مساکن جدید در محله یهودی بیت المقدس شرقی تصویب 400 واحد دیگر در شهرک غربی آن را اعلام نمود. این در حال است که وزیر خارجه آلمان روز قبل طی کنفرانس مطبوعاتی که در آن وزیر عدلیه اسرائیل حضور داشت گفت که زمان برای اسرائیل و فلسطین حساس و برای جهان حیاتی شده است. سخنگوی بنیامین نتانیاهو صدر اعظم اسرائیل گفت این حرکت مانع پیشرفت مذاکرات صلح اسرائیل و فلسطین نخواهد شد. ما در حال اعمار و ساختمان در بیت المقدس و با بسته های بزرگ آن هستیم. این مناطق بخشی از اسرائیل باقی مانده است و من این را دیدن نمیتوانم که چگونه اعمار ساختمان ها در این مناطق مانع پیشرفت روند مذاکرات صلح شده میتواند. فلسطینی ها با عصبانیت پاسخ دادند، اما راه رفتن به این مذاکرات را متوقف نساختند.
صاحب عرکات مذاکره کننده ارشد فلسطینی اسرائیلی ها را از اقدام در نیت بد متهم کرد. من فکر میکنم که اعلام دولت اسرائیل با 800 واحد مسکونی در کرانه غربی و سنگگذاری در جبل مکابیر در شرق بیت المقدس نه تنها باعث تضعیف اعتماد میشه، بلکه از نتیجه مثبت مذاکرات جلوگیری میکنه و به سادگی راه حل دو کشور را با بنبست مواجه میسازه. فلسطینی ها ادعای شرق بیت المقدس و کرانه غربی رود اردن را برای یک دولت مستقل میکنند و میگویند گسترش شهرکسازی اسرائیل برای آنها رسیدن به آن را دشوارتر میکند. دیدار وسترویلی درست قبل از آن صورت گرفت که قرار است مذاکرات اسرائیل و فلسطینی ها در بیت المقدس اثر گرفته شود. زیبی لوینی وزیر عدلیه اسرائیل و مذاکره کننده ارشد با فلسطینی ها به روز یک شنبه گفت از ارتباط دادن روابط اتحادیه اروپا و اسرائیل با مناقشه اسرائیل فلسطینی ها باید اجتناب شود. صاحب عرکات مذاکره کننده فلسطینی از جامعه بین المللی خواست تا این طرح اسرائیل را محکوم کند که به گفته وی فرصت برای صلح را تضعیف می بخشد. آخرین فرصت مذاکرات مستقیم میان اسرائیل و فلسطینی ها در سال 2010 سقوط نمود. بر مبنای آخرین گزارش اسوشیتد پرس، اسرائیل نام 26 زندانی فلسطینی را که بسیاری از آنها به خاطر حملات مرگبار زندانی شده اند با عنوان بخشی از یک معامله با میانجیگری که منجر به سرگیری مذاکرات شرق میانه خواهد شد منتشر کرده است. اسرائیلی ها و فلسطینی ها قرار است مذاکرات در بیت المقدس را بر روز چهارشنبه پس از دور مقدماتی دو هفته پیش که در واشنگتن دایر گردید پیاده سازند. آزادی زندانیان انتظار می رود بر روز سه‌شنبه بخشی از توافق برای اندازی مجدد این مذاکرات پس از یک توقف 5 ساله باشد. لینا جان؟ ممنون و تشکر از شما. برنامه را با گزارش از مالی ادامه می دهیم. شمارش آرا در مالی در انتخاباتی که به دلیل مساوی شدن کاندیدان دوباره صورت گرفت تا رهبر این کشور که باید آن را از 18 ماه تنش مدنی و بحران سیاسی به سمت نجات رهنمایی کند آغاز شده است. در بامکو پایتخت مالی برخی از مراکز رأی‌گیری به دلیل باران شدید به روز یکشنبه دیرتر از وقت مسدود شد. ابراهیم بوبکار کیتا صدر اعظم سابق در این انتخابات با سومالیا سیس وزیر مالیه سابق آن کشور رقابت میکند. تحلیلگران این انتخابات را نقطه عطف تحول در مالی در غرب افریقا خواندند. انتظار می رود که نتایج نهایی این انتخابات به روز جمعه هفته جاری اعلام گردد. و اما از نروژ، صدر اعظم نروژ میگوید که بهترین محلی که می توان نظریات مردم را دریافت کرد در داخل یک تاکسی است. جن استولتنبرگ گاهی خود را در شمایل یک راننده تاکسی پنهان می سازد و برای یک روز به انتقال مسافرین در آزلو پایتخت آن کشور می پردازد تا نظریات مردم را بشنود. به روز یکشنبه برخی از تصاویر این صدر اعظم در روزنامه ها و صفحات اینترنتی به نشر رسید. البته تعدادی نیز بر این نظرند که این یک حالا در کمپین انتخاباتی وای می باشد که توسط تیم وای نیز فیلم برداری و به نشر می رسد. این در حالی است که حزب به رهبری این صدر اعظم در نروژ در یک سنجش آرایاما به حزب مخالف محافظه‌کار نزدیک بود. فضای سیاسی شهر واشنگتن دی سی در این هفته خلاف معمول بی سر و صدا خواهد بود. باراک اوباما رئیس جمهور ایالات متحده آمریکا رخصتی یک هفته ای را آغاز کرده و کنگرس و محکمه عالی ایالات متحده نیز کار زیادی را روی دست ندارند، ولی در چندین ایالت آمریکا توقع می رود که تظاهرات گسترده روی اصلاحات در سیستم مهاجرت برپا گردد. با گزارش مایکل بافمن خبرنگار صدای آمریکا از همکارم توجه کنید. رئیس جمهور اوباما و همسرش میشل اوباما با لباس غیر رسمی وارد یک شهرک تفریحی ایالت ماساچوست شدند. در این حال اعضای کنگرس نیز به مناطق مربوطهشان برگشته که در آنجا از سوی فعالان به خاطر اصلاحات در سیستم مهاجرتی آمریکا تحت فشار فزاینده قرار می گیرند. شماری از این فعالان می خواهند که برای 11 میلیون مهاجر بی سند راه قانونی برای کسب تابعیت فراهم شود. مردم در این میانن که فقط خواستار پرورانیدن رویای آمریکایی هستند، رویایی که شما هر روز به دل می پرورانید و برخی از ما بخت رسیدن به آن را نداریم. شماری دیگری به قانونگذاران می گویند که باید جلوی مهاجرت غیرقانونی را به یک بارگی و دائمی سد کنند. فقط سعی میکنیم بفهمانیم که ما خواستار تحکیم سرحداتیم بدون امتیازدهی به مهاجرین بی‌سند.
مسوده قانونی که سنا برای تقویت سرحدات و مهیا ساختن راه قانونی برای کسب تابعیت مهاجرین بی‌سند به تصویب رسانید، در مجلس نمایندگان که اکثریت جمهوری خواهانند با مخالفت سنگینی روبروست. رئیس جمهور اوباما قبل از رفتن به ماساچوستس گفت: وقتی قانونگذاران از مناطقشان برگشتند، من بر آنها اصرار خواهم ورزید تا مسوده‌ای را ترتیب سازند که چانس تصویب را داشته باشد. اگر ما در سیستم مهاجرت اصلاحات بیاوریم، اقتصاد ما 1 تریلیون دلار قوی خواهد شد. آقای اوباما همچنان وعده داد که در رسیدگی به نگرانی ها راجع به قابلیت وسیع جمع‌آوری اطلاعات از سوی حکومت و موضوع محرمیت با کنگره همکاری کند. پرسیدن درباره برنامه نظارت کار بر حق است، خصوصا در حالی که تکنولوژی هر بخش زندگی ما را دگرگون می‌سازد. اعضای کنگره از هر دو حزب حامی پیشنهادهای اصلاحی برای فعالیت اداره ملی استخبارات آمریکا را آماده ساختند. طرح پیشنهادی من که می‌خواهم با تمام قوت ممکن آن را مطرح سازم، دسترسی جوامع استخباراتی را به مکالمات تلفنی آمریکایان عادی و بی‌گناه محدود خواهد ساخت. اما رئیس جمهور اوباما و شمار زیادی از اعضای کنگره اصرار می‌ورزند که آمریکا باید قابلیت وسیع جمع‌آوری اطلاعات را حفظ کند. یک مثال از نیاز به چنین سیستم هشدار هفته قبل و سفارتخانه‌های آمریکا در جهان بود. احمد فؤاد، لامی، تلویزیون آشنایی صدای آمریکا، واشنگتن. سباستین ریچ، عکاس مشهور، اکثر اوقات کاری خود را وقف سفر به دور جهان و مستند ساختن زندگی مردم در جریان جنگ و درگیری ها کرده است و حال یک نمایشگاه از فعالیت های خود را تحت عنوان زندگی شکسته در شهر واشنگتن دایر کرد که از حال و احوال مهاجرین و غیر نظامیان در جنگ های سوریه و سودان جنوبی نمایندگی می کند. دبرا بلاک، خبرنگار صدای آمریکا، گزارش دارد که از همکارم می شنوید. سباستین ریچ خود را یک فوتو ژورنالیست در مکان مناسب اما در زمان نادرست می خواند. او در طول 40 سال گذشته در هر درگیری عمده فلم برداری و عکس برداری کرده است. او در این میان زخمی گردیده، ربوده شده و به گروگان گرفته شده است. اما با این همه، این کار وی را از شمولیتش در عکس برداری داستانهای مردم باز نداشته است. غرور، امید و شان و شوکت که باقی مانده به خاطر این است هنگامی که یک پناهنده پناهگزین می شود، معمولا به طور مطلق هیچ چیز نمی داشته باشد، تنها یک پیراهن به تن از سرحد به کشور دیگر عبور می کند. اما آنچه مرا غمگین کرد این بود که آنها غرور و عزت خود را کنار گذاشته بودند. آقای ریچ به خاطر تصاویر فراموش ناشدنیش به خصوص کودکان مانند این پسر سوری که امین حکنون به اردن عبور کرده معروف گردیده است و می گوید آرزو دارد به یاد مردم بیاورد که هر کس ممکن پناهنده شود. با طور مثال در سوریه این پناهندگان از شهر آمده اند. آنها دهاقی نیستند. در میان آنها سیاستمداران، وکلا، دکتر، پلیس و سربازان شامل است که برای اولین بار پناهنده می شوند. او این عکس ها را برای اداره پناهندگان سازمان ملل متحد برداشته است. شلی پترمن، نماینده آمریکایی این سازمان، می گوید تصاویر وضعیت اسفبار پناهندگان را در همه جا منعکس می سازد. او در طول چند ماه به طور باور نکردنی یک تجارت لباس های کرایی عروسی را ایجاد کرد. نمیدانم او این لباس را از کجا می آورد، اما او این لباس های مفشن عروسی را به کرایه می دهد. او در زمین ناخن های دست و پا را در کمپ پناهندگان تزیین می کند که فوق العاده است. آقای ریچ می گوید این امید در کمپ پناهندگان در سودان جنوبی، جایی که در آن روستاییان به دلیل جنگ میان حکومت و نیروهای شورشی فرار کردن، منعکس گردیده است. او می گوید پناهندگان سوری که با دست خالی به اردن آمدند، اجازه نخواهند داد این وضعیت زندگیشان را نابود سازد. دوربین کمره با صورتش فوق العاده نزدیک است و حتی پس از این همه سالها لنز کمره من لحظات مملو از وحشت مردم را متجلی می سازد. خواستم عقب برگردم که شاید وی مرا اجازه ندهد، اما او از طریق مترجم برایم گفت می خواهم قصه من گفته شود، می خواهم پسرم با خاطره ها زنده بماند. آقای ریچ می گوید از آن هده پناهندگانی که حتی در تاریک ترین لحظات زندگیشان به وی اجازه عکس برداری می دهد قدردانی می کند. مانند این زن سودانی که پس از وفات پسرش به یک کمپ پناهندگان رفت. رفتم تا از وی عکاسی کنم و او یک پارچه کاغذ را برداشت و رنگهای خود بیرق امریکا را درست کرد. سباستین ریچ نیز فرصت برای انجام کاری به دست آورده، کاری که هیچگاه انجام نداده بود. عکس برداری از پناهندگانی که در ایالات متحده آمریکا مستقر شدند.
مانند این دختر 7 ساله از سودان که در صنف در مورد بیرق ایالات متحده می آموزد. چادرش را با سر کرد و برای من آن یک تصویر فوق العاده بود. اداره پناهندگان سازمان ملل متحد امیدوار است که تصاویر رچ در بلند بردن سطح آگاهی عامه در تعهد به پناهندگان که بخصوص در سوریه و جنوب سودان به سر می برند کمک نماید. برشنا و مرخیل، تلویزیون آشنای صدای امریکا، واشنگتن. مقامات در اندونزیا میگویند که بیش از 3000 تن بر اثر فعال شدن آتشفشان در جزیره پال از آن محل تخلیه شدند. به روز شنبه این آتشفشان فعال گردیده و خاکستر و مذابان منطقه را فرا گرفت. خیمه ها و محلات موقت اقامت برای باشندگان این محل از جانب حکومت آماده شده بود، ولی به روز دوشنبه مقامات در حالی که مردم در ترک منازلشان ابا می‌ورزیدند برای تخلیه محل کوشش می‌کردند. طبق اظهارات حکومت محلی در این جزیره حدود 80000 تن زندگی می‌کنند. یکی از مهارت‌های زنان اوگاندا ساختن زیورات ارزان قیمت است. در این بخش برنامه توجهتان را به گزارش در مورد چگونگی کمک شهروندان آمریکا برای بازاریابی فروش این زیورات در آمریکا مبذول می‌دارم. مدیسن بلندفورد همسلفی‌ها و همسایگان خود را در محفل جواهر فروشی خود دعوت کرده بود. مادر کلانم یک دستبند برایم خرید و همون وقت من علاقه‌مند شدم. وای زنان اوگاندایی در مورد این موره ها آموخت و این که آنها چطور جواهرات را با موره ها درست میکنند. و او خواست تا داستانش را با دوستانش در میان بگذارد. شارون بلندفورد فکر کرد نظر خوب است. واقعا احساس میکنم که این چیزی بود که وای میخواست یاد بگیرد و با آن رشد کند و وای توانست. وای دوستانش را راهنمایی میکند تا این کار را انجام بدن و واقعا کار مهم و خاص است. آنها از وبسایت موره برای زندگی دیدن کردند که شما می توانید میزبانی محفل جواهر فروشی را با عهده بگیرید. بسیار آسان بود و آنها اکثرا برایتان ایمیل روان می کنند که چی کار را انجام دهید. موره برای زندگی در سال 2004 شروع به کار کرد بعد از اینکه تورکین ویکفید و دخترانش از اوگاندا دیدن کردند. آنها موره سازها را در آنجا ملاقات کردند. ما زنی را دیدیم که در خواب نشسته بود و این موره ها را از کاغذ درست کرده بود. ما پیش وی ایستاده شدیم و امرایش گپ زدیم و پرسیدیم که چی میکند. وی گفت که دوست دارد موره جور کند اما برای آن بازار فروش ندارد. ما فکر کردیم که چرا احساس میکند که بازار ندارد. ما این موره ها را دوست داریم و دوستان ما این موره ها را خوش دارند. مطمئنا ما برایش بازار پیدا میکنیم. و آنها این کار را انجام دادند. به گفته هبارد آنها این کار را انجام دادند و موره ها را برای زنان دیگر فروختند. ما به فکر آن شدیم که محفل موره فروشی را بیندازیم که زنان از جامعه خودشان، از خانه خودشان و از مکاتب اولادهایشان این موره ها و داستان زنان را که آنها درست می کنند با هم شریک بسازند. سال گذشته 3000 موره در سراسر جهان به فروش رسید که حدود 1,000,000 دلار عاید داشت. اول برای زنان اوگاندایی تادیه شد. باقی پول به دست آمده برای آموزش و پروژه های انکشافی منطقوی در اوگاندا به مصرف رسید تا زنان را از غربت نجات دهد. مهمانان در محفل مدیسن داستان هایی را می شنیدند که برایشان الهام داشت. من چیزهایی را دوست دارم که رنگ های روشن داشته باشند و بهترین آن آنهایی است که هر موره ای را که من در بر دارم یک قصه داشته باشد. این خوب است که هر پول خرد ما برای مردم یوگندا مصرف می شود تا آنها با امراض زیاد مبارزه کنند. مدیسن بلندفورد در محفل فروش این جواهرات حدود 1,000 دلار جمع‌آوری کرد و درباره یک کشوری که نمی‌دانست آگاهی‌های را به دست آورد. ژیلا ناصری، تلویزیون آشنای صدای آمریکا، واشنگتن. حضرت گل باران از کودکی از زمانی که در ایران مهاجر بود به بازی فوتبال علاقه داشت و تا سطح پرولیگ تیم فوتبال ایران که بالاترین سطح بازی این ورزش است پیش رفت. ولی زمانی که به دلیل افغان بودن در یکی از رقابت‌ها از میدان توسط یک مربی خارج شد، بازی با این تیم را خاتمه داده و به کشورش افغانستان بازگشته به تیم فوتبال افغانستان پیوست و حال برای تیم فوتبال ساحلی برزیل بازی می‌کند. اینکه وای چگونه از تیم فوتبال افغان به برزیل تغییر مسیر داد موضوعی است که از خود ایشان می‌پرسیم، همراه با معلومات دیگر در عرصه فعالیت‌های ورزشی این ورزشکار موفق افغان. آقای حضرت گل باران از طریق اسکایپ از برزیل با ما هستند. بله، آقای
بسیار خوبی. بله سلام بر شما، ممنون از اینکه وقت خود در اختیار برنامه ما گذاشتین. ابتدا و شکل بسیار سلام بر شما و بینندگان خوب تلویزیون آشنا. ممنون از شما. کمی در مورد فعالیت‌هایتان در ایران که آغاز کرده بودین بسیار خلاصه معلومات بدین. خب به نام خدا، من از سنین بسیار پایان که تقریبا 8 یا 9 سالگی فوتبال آغاز کردم. بله. و همون باعث شد که در زیر سن 12 سالگی به یکی از تیم‌های برتر ایران انتخاب شدم، ولی متاسفانه ایران برعکس دیگه کشورها که نمیخوای افغانان زیاد پیشرفت کنن، من از داخل میدان مسابقه اول رسمی به طور بسیار بد کشیدن. بله. و همی باعث شد همی فامیلم که بله. ما به افغانستان برگردیم و بقیه فوتبال ما در کشور خودم ادامه بدیم. فعالیت در افغانستان چطور ارزیابی میکنین؟ چگونه به تیم پیوستین؟ کمی هم در این مورد برای بیننده معلومات بدین. خب افغانستان تا چند سال پیش چندان وضعیت خوبی نداشت، اما با بعضی برنامه‌های خوبی که فدراسیون فوتبال افغانستان در نظر گرفته که سال گذشته بعضی برنامه‌های خوبشون مثل لیگ برتر افغانستان دیدیم. بله. ما امید داریم که سال‌های آینده بتونیم بازیکنان بیشتری به کشورهای بله. اروپایی و برزیلی و تمام جهان داشته باشیم و بله. آرزوی موفقیت میکنم برای تمام ورزشکاران، فقط زحمت بله. بکشن انشاءالله میشن. خب تیم فوتبال کشور برزیل تیمی نیست که بتوانیم او را ساده بگیریم. عضویت شما در این تیم چطور اتفاق افتاد و چطور شد که شما تیم فوتبال افغانستان و قصد شمولیت در این تیم ترک گفتیم؟ خب بعد از اینکه من در سال 2012 به تیم ملی فوتبال سایلی انتخاب شدم بله. و در کشور چین بود، در مسابقات بعدی برای مقدماتی جام جهانی 2013 بله. ما تیم افغانستان به کشور قطر سفر نمود به این مسابقات. در مسابقه افتتاحی مسابقات که با خود قطر بود، ما تونستیم کشور قطر 7-3 شکست بدیم که سفیر خود برزیلم در اون مسابقات اشتراک کرده بود و از نزدیک میدید و سفیر خود افغانستان هم در قطر اونجا بودن. اما باعث میشه که بعضی مربی ها بله. فکری بیافتن که بعضی از بازیکنان افغان هم جذب کنن و تیمای برزیلی، و تقریبا یک ماه بعدش من دعوتنامه رسمی گرفتم با اینکه هیچ سفارتی در افغانستان نیست، اما من بله. نمیفهم با بسیار مشکلات تونستم بله. برزیل و فوتبال ادامه فوتبال ما در بله. آقای باران ممنون و تشکر از این تفصیلی که در قبال فعالیت‌های ورزشی خود برای بیننده‌ها را دادن. البته مقاله که در مورد شما نوشته شده در صفحه فیسبوک تلویزیون آشناست و بیننده‌ها میتونن معلومات بیشتر در قبال فعالیت ورزشی شما از این صفحه دریافت کنن. موفق و مؤید باشین. ممنون و تشکر از شما. تشکر از شما و تلویزیون خوب شما. تشکر. ممنون از شما. سوال امروز در صفحه فیسبوک نیز در مورد فعالیت ورزشکاران افغان و پیوستن تعدادی از آنان به تیم‌های کشورهای خارجی بود. نظرات شما را دریافت داشتیم. آقای سیف الله تلوار از جلال آباد نوشته است که در افغانستان امکاناتی که کشورهای دیگر دارند نداریم و کسانی که به تیم‌های ملی را می‌یابند که واسطه دارند. محمد حسین قاسمی از اندونزی نوشته است دو دلیل وجود دارد: فساد اداری که باعث راه یافتن واسطه داران به تیم‌های ملی شود و نبودن امکانات و شرایط مناسب برای ورزشکاران. ما همچنین منتظر دریافت ویدیوها و عکس‌های شما در مورد موضوعات مختلف با آدرس اسکایپ تلویزیون آشنا هستیم. آدرس اسکایپ تلویزیون آشنا تیوی آشنا می باشد. آدرس صفحه فیسبوک تلویزیون آشنا facebook.com/voetvashna. امیدوارم شرکت در تبادل نظر را که هر روز برای یک ساعت در ختم برنامه در صفحه فیسبوک صورت می‌گیرد فراموش نکنید و میزبان آن من خواهم بود. برنامه را باز هم با گزارش ورزشی دیگری از افغانستان ادامه می‌دهم. ورزشکاران ملی ورزش زورخانه‌ای افغانستان برای شرکت در مسابقات آسیایی آمادگی می‌گیرند. در این مسابقات یک تیم 10 نفره ورزشکاران افغان شرکت خواهند کرد و انتظار می‌رود که در این رقابت 16 کشور دیگر منطقه نیز شرکت کند. فدراسیون ورزش‌های زورخانه‌ای افغانستان می‌گوید که این ورزشکاران دو هفته قبل به کابل برای انجام تمرینات خود آمدند. مسابقات آسیایی زورخانه‌ای هر دو سال در یک کشور آسیایی برگزار می‌گردد و در این مسابقات در بنگلادش افغانستان توانست یک مدال طلا و 8 برنز را به دست آورد. زحمت زیاد کشیدیم، همچنان در بخش تیمی و در بخش انفرادی، در بخش میلبازی در انفرادی و همچنان در چرخ تیز. امیدوار هستیم که پرچم افغانستان را بلند کنیم.
این ورزش در سالیان 2004 به افغانستان آمد و در 4 ولایت مختلف تمرین می شود. و با این گزارش به ختم بخش دری برنامه این ساعت رسیده ایم. تا برنامه دیگر که باز هم با اخبار افغانستان و جهان در خدمتتان قرار خواهیم گرفت، خدا نگهدار.